مهمون ما یه مهمون ویژه است. ایشون کارشناسی و کارشناسی ارشد خودش رو در دانشگاه صنعتی اصفهان گذرونده، بعد به بزرگترین مرکز علوم تحقیقات کامپیوتر و اتوماسیون فرانسه رفته و اونجا دکترا گرفته. چند سالی رفته سوئیس و مدرس و محقق ارشد بوده و سابقه تدریس در دانشگاه‌های آمریکا رو هم داره. آقای دکتر منشایی عزیز، دانشیار دانشکده مهندسی برق و کامپیوتر دانشگاه صنعتی اصفهان، سلام. سلام، خیلی ممنون از اینکه این وقت رو به من دادید. خواهش می‌کنم اگه سلام دارید با بینندگان عزیزمون یه سلام علیک بکنید. حتما سلام عرض می‌کنم خدمت دانش آموزان عزیز که الان فکر کنم یکی از مهمترین تصمیمای زندگیشون رو دارن میگیرن برای اینکه آینده خودشون رو ترسیم بکنن به بهترین شکل، و امیدوارم جلسه موفقی باشه امروز که ما بتونیم اطلاعات کافی در مورد رشته کامپیوتر بهشون منتقل کنیم. آقای دکتر، دنیای کامپیوتر دنیای تحولات سریع و اتفاقات سریعه. شما با این اتفاقات چی کار میکنید؟ بله، نکته خیلی خوبی رو گفتید. ما با سرعت بسیار زیادی مواجهیم توی حوزه علم کامپیوتر. بله. من یه نکته رو بگم، شاید برای دفعه اول بوده که بشر خودش یک تکنولوژی رو ساخته به اسم کامپیوتر و بعد دیده اینقدر پیچیده است که اسم علوم و مهندسی کامپیوتر رو پشت سرش گذاشته، چون قبل از اون فقط ما علوم ریاضی، فیزیک، شیمی اینا رو داشتیم که تو طبیعت می‌دیدیم. ولی این بار اتفاق مهمی که افتاده اینه که بشر یه چیزی ساخته که دیده از بس تکنولوژی سرعتش بالاست، از بس از تمام علوم توش دخیل هستن، باید اسم علوم کامپیوتر حتی روش بگذاره. و منم فکر می‌کنم خوبه اگه اجازه بدید با همین شروع بکنیم. من یک سری به خاطر اینکه بچه‌ها هم یه مقدار، دانش آموزا هم یه مقدار با این فیلدهای مهم حوزه علوم کامپیوتر و مهندسی کامپیوتر آشنا بشن، من چند مورد رو براتون ذکر میکنم که ببینیم الان داره با چه سرعتی علوم کامپیوتر رشد میکنه. خواهش میکنم، بفرمایید. من همونجور که بهتون گفتم اول میام یه سری گرایش های مهم تحقیقاتی حوزه علوم کامپیوتر رو براتون میگم. ترتیبش صرفاً به خاطر اینکه حالا از این موضوع به اون موضوع هیچ کدوم به دیگری اولویت نداره. باید. همه اینقدر سریع دارن پیش میرن که بدون وجود یکیش بقیه نمیتونن اصلا کار بکنن. مورد اولش هوش مصنوعیه که یا آرتیفیشیال اینتلیجنس، که ما الان به یک نقطه‌ای رسیدیم که اینقدر سخت افزارهامون سریع شدن و اینقدر الگوریتم‌هامون پیچیده و قوی شدن که میتونیم به ماشین‌ها چیز یاد بدیم و ماشین‌ها خودشون برای ما تصمیم بگیرن. حتی ما به یک نقطه‌ای از تکنولوژی اخیراً رسیدیم، اگه بچه‌ها تعقیب بکنن خبرای هوش مصنوعی رو، مثلا گوگل میاد به یه ماشینی یه چیزی یاد میده، بعد از یه مدتی متوجه میشه ماشین یه چیز جدیدتری یاد گرفت که خود انسان انتظارشو نداشته. این امکان داره خطرناک هم باشه بعضی وقتا، ولی خیلی جذابه. مثلا یکی از کارهایی که کرده بودن، حالا شاید بچهای سن و سال حالا کنکور دارن میدن یادشون نباشه، ولی مثلا بازی آتاری رو سعی کرده بود گوگل بهش یاد بده که چجوری بازی کنه، بعد از یه مدتی متوجه شده بود یه تکنیکایی داره استفاده میکنه ماشین که اصلا اون خودش انتظارش رو نداشت. بله. تو حوزه هوش مصنوعی ما اتفاقات خیلی عجیبی رو شاهدش هستیم. چهره‌ای که میبینید آندرو انجی، استاد دپارتمان کامپیوتر دانشگاه استنفورد، بله، که چند وقت پیش یه توییتی زد توی توییتر و نوشت که تعداد ثبت نام دانشجویان توی درس ماشین لرنینگش رکورد ثبت نامو توی آمریکا زده. عجب. یعنی تمام دپارتمان‌ها دانشجوهاشون می اومدن که درس ماشین لرنینگ رو یاد بگیرن و بعد بتونن توی رشته خودشون استفاده بکنن. درست. یه جمله خیلی معروفی داره، میگه هوش مصنوعی یه الکتریسیته جدیده. شما در نظر بگیرید اگه یه کارخونه ای رو برق ازش بگیرید دیگه میتونه کار بکنه یا نه؟ امکان نداره. یعنی یه تحول جدید ایجاد میکنه در واقع. حتی شاید شنیده باشید انقلاب صنعتی چهارم دقیقاً به خاطر حضور هوش مصنوعی. یعنی ما اصلا هوش مصنوعی باعث شده یک انقلاب جدید توی صنعتمون به وجود بیاد. بله. اگه اجازه بدید برم سراغ موضوع بعدی، امنیت فضای تبادل اطلاعات. واقعاً توی حوزه کامپیوتر بدون امنیت هیچ کاری نمیشه کرد. بحث حریم خصوصی، دقیقاً امنیت پیجای مختلف محرمانگی اجتماعی، بله دقیقاً، یا احراز هویت، تمام اینهایی که اخیراً هم خیلی درگیرش هستیم توی فضای، بله، مجازی و مرتب توی تلویزیون بعضی وقتا تبلیغایی میبینید که مراقب کارت بانکیتون باشید، مراقب، بله، رمزتون باشید و تمام این حرفا، اینا حوزه هایی هست که ما توی کامپیوتر باهاش کار میکنیم. و من یک جمله کوچیکم آوردم از این که ببینید میزان سرمایه گذاری و درآمد تو این حوزه چقدر وسیع، 6 تریلیون دلار تا سال
2021 قراره توی این حوزه سرمایه گذاری بشه. خوشبختانه توی این حوزه و همون حوزه هوش مصنوعی ما توی دانشکدهمون خیلی فعال هستیم. مورد بعدی که میخواستم در موردش یکم صحبت کنم بحث شبکه است. یعنی کامپیوتر الان یک محیطی رو درست کرده که اصلا فاصله دیگه وجود نداره. مفهوم فاصله اصلا حذف شده. پدر اینترنت وینتون سرف که الان هنوزم توی گوگل کار میکنه، برای دفعه اول دوتا کامپیوتر رو به هم وصل کرد و تونستن با هم حرف بزنن. یه جمله معروفی داره، میگه که روز اولی که من اومدم و آدرس آی پی که یه آدرسی هممون استفاده میکنیم وقتی به اینترنت وصل میشیم، وقتی که اومدم تعداد بیتی مثلا براش انتخاب کردم، هیچ وقت به این روز فکر نمیکردم که این تعداد وسیله که حالا ما اسمشو میذاریم اینترنت اشیا قراره به اینترنت وصل بشن. و اگه فکر میکردم اینجوری باشه حتما بیش از 200 بیت براش انتخاب میکردم، نه این تعداد محدودی که الان دیگه تموم شده و خیلی مشکلات داریم برای اینکه افزایشش بده. اینترنت اشیا عدد و رقمایی که آوردم متوجه میشید که نمیدونم 27 میلیارد دیوایس قراره 2025 وصل بشن به اینترنت، یا تخمین های متفاوتی که از میزان سرمایه گذاری و درآمد تو این حوزه هست. بله. اتصال ماشین ها به هم دیگه، اتصال توی اینترنت اشیا، همه اشیا گیرنده و فرستنده میشن. دقیقاً دیگه اشیا برای ما نقطه ارتباطی میشن توی شبکه، میتونن دیتا بفرستن، دیتا بگیرن، فرمانهایی رو اجرا بکنن و توی محیط‌های مختلف این کار رو برای ما انجام بده. یکی دیگه از انقلاب‌های مهم توی حوزه کامپیوتر شبکه‌های اجتماعیه. نمیدونم اون گراف رو دقیق میتونن بچه‌ها دقت بکنن، اون دایره‌هایی که میبینید میزان رشد فقط توی 3 سال رو نشون میده. یعنی اگه بچه‌ها یکم بیشتر توی اینترنت خودتون بگردید متوجه میشید که میزان رشد توی 2017 تا 2019 چقدر عجیب بوده. مثلا یوتیوب ببینید چند میلیون دقیقه ویدیو داره آپلود میشه، یا توی واتساپ ببینید چند میلیون میسیج در ثانیه، مثلا الان 54 میلیون میسیج توی سال 2019 در ثانیه روی واتساپ داره جابجا میشه. این یعنی دیگه فاصله ای وجود نداره و این یعنی چه حجم زیادی از اطلاعات توی شبکه اینترنت داره جابجا میشه و ارتباطاتی که بین آدمای مختلف وجود داره. بله، بین شرکت‌های مختلف ایجاد میکنه. دقیقاً. من 3 تا تصویرم اینجا براتون گذاشتم تا متوجه یه نکته خیلی مهم بشیم و اینکه آدمای تاثیرگذار توی این حوزه اکثرا جوونن. بله. یعنی مؤسس فیسبوک یا تلگرام یا مؤسس واتساپ که کم و بیش بچه‌ها با اخبارشون آشنا هستن و تعقیبشون میکنن، همه جوونایی هستن که شاید 10 سال پیش، نمیدونم 15 سال پیش مثل شماها تصمیم گرفتن بیان رشته کامپیوتر بخونن و بعد تصمیم گرفتن که یه حرکتی توی زندگیشون انجام بدن که خیلی از چیزها رو عوض بکنه. من یه نمونه براتون آوردم، زاکربرگ. فکر میکنم خیلی داستانش رو شنیدید، حتی فیلمش هم شاید دیده باشید، که از توی خوابگاه همجور که میبینید توی دانشگاه شروع کرد، با چند تا دیگه از دانشجوها فیسبوک رو ساخت و الان شاید بگیم یکی از ثروتمندترین افراد روی کره زمینه. از لحاظ مالی، از لحاظ تاثیرگذاری به شدت زیر نظره. چه کاری انجام میده، شبکه‌اش چجوری داره کار میکنه، چه تأثیری روی جامعه داره و حتی تا اونجا پیش رفت که عکسش روی مجله تایم هم رفت. فکر میکنم این ایده خوبی باشه که ما معمولا وقتی شغلی انتخاب میکنیم ببینیم تاثیرگذاریمون روی جامعه چی هست. حالا یکم جلوتر باز یکم دقیق‌تر اینو من توضیح میدم که چه تاثیرگذاری‌هایی میتونید توی حوزه کامپیوتر توی جامعه‌تون داشته باشید. داشتین در مورد علوم کامپیوتر با آقای دکتر منشایی عزیز گپ می‌زدین. آقای دکتر بفرمایید. بله، البته من بگم این موضوعاتی که انتخاب کردم یه چند تا موضوع کوچیک از دنیای وسیع علوم کامپیوتر و مهندسی کامپیوتر هست. همینطوره. و من فقط سعی کردم نکاتی رو برای بچه‌ها، دانش آموزای توی خونه و والدینشون توضیح بدم که خیلی قابل لمستره و به خصوص وقتی که میایم توی فضای داخلی کشور خودمون، چون تا الان هرچی مثال میزنم جنرال و بین المللیه، آره عمومیه، ولی بعد کم کم میایم توی کشور خودمون میبینیم چقدر کامپیوتر سریع نفوذ کرده توی کشور خودمون و تونسته ایمپکت ها و تاثیرهای خیلی قوی داشته باشه توی زندگی روزمره‌مون. مورد بعدی که میخواستم یکم در موردش صحبت بکنم بیوانفورماتیک، حوزه سلامته. ما توی علوم کامپیوتر حتی اخیراً توی بحث کامپیوتیشنال بیولوژی یا محاسبات زیستی جایزه نوبل بعضی‌ها گرفتن توی کاری که انجام دادن. باز تکرار می‌کنم اینقدر قدرت محاسباتمون قوی شده، زیاد شده که کارهایی که 20 سال پیش فکرش نمی‌کردیم بتونیم انجام بدیم الان می‌تونیم انجام بدیم. خصوصاً که الان محاسبات کوانتومی هم داره اضافه میشه. داره تازه اضافه میشه و
منتظر یه انقلاب خیلی وسیع هستیم اگه محاسبات کوانتومی بیاد. اصلا شاید اومده فعلا مخفیه به خاطر اینکه همه چی یهو عوض نشه و باید منتظر انقلاب صنعتی پنجم ششم هم باشیم بزنیم. بله. به هر حال ظرفیت‌های بالایی داره توی بیوانفورماتیک. وقتی که حجم زیادی داده‌ای که ما جمع کردیم از بیمارا بخوایم آنالیزش بکنیم، علوم کامپیوتر بهمون کمک می‌کنه. یا توی حوزه تصویربرداری و پردازش تصویرهای پزشکی، الان دیگه ربات‌های نرم افزاری وجود دارن که دیگه جای دکتر تصمیم گیری می‌کنن، حتی تشخیص بیماری میدن، تشخیص این میدن که باید روند معالجه مثلا یک بیماری خاص چه جوری باشه، چه داروی سه‌بعدی از تومور سرطانی مثلا. بله، توی حوزه سرطان ما فوق‌العاده پیشرفت‌های جالبی به خاطر حضور کامپیوتر، مهندسی کامپیوتر داشتیم، چه توی تصویربرداری، چه توی مثلا مدل سازی‌های ریاضی که انجام میدیم توی کامپیوتر. وقتی که ببینیم مثلا رشد تومور چجوریه، به چه سمتی میره، اگه فلان دارو تزریق بشه چجوریه، آیا رشدش رو زیاد میکنه، کم میکنه، تمام اینا دیگه قابل پیش بینیه توی حوزه مهندسی کامپیوتر. درست. آی دکتر، توی دوره ما بیماری‌های خطرناکی هم وجود داره، مثل همین کرونا. علوم کامپیوتر تو این حوزه کاری انجام میده؟ بله، در مورد این بیماری‌های خطرناکی که گفتید مثل کووید 19 یا کرونا، چیزایی که میتونید بخونید توی اینترنت بگردید، مهمترین کاندید برای شکست کرونا هوش مصنوعیه که بتونه آنالیز دقیقی روی این ویروس داشته باشه. و یا از اون هم بگذریم، این اپلیکیشن‌هایی که داریم استفاده می‌کنیم یا جای مختلف دنیا داره استفاده میشه که کنترل بکنه جریان این بیماری رو، انتقالش رو، سرایتش رو بین آدم‌های مختلف توی محله‌های مختلف، محل‌های کار مختلف، تمام اینها باز با محاسبات فراگیر یا یوبیکویتس کامپیوتینگ بهشون میگیم و اپلیکیشن‌هایی که سوار میشن روی موبایل‌های هوشمندی که داریم و سعی می‌کنه تعاملات بین انسان‌ها رو ترک بکنه که بعداً بتونن از اونها استفاده بکنن که بیماری رو کنترلش بکنن. تمام اینها کاندیدایی هستن که به ما کمک میکنه یه همچین بیماری‌های خطرناکی رو، حالا نه کرونا، هر ویروس خطرناکی که در آینده بیاد، بتونیم شکستش بدیم به خاطر اینکه بهمون توانایی‌های جدید میده توی حوزه مهندسی کامپیوتر. حتی من شنیدم که از ابزار پردازش تصویر صورت برای اینکه تشخیص بده این آدم سالم هست یا نیست هم استفاده میشه. هم پردازش تصویر، هم پردازش صوت، حتی صدای سرفه ها و میزان اونها رو آنالیز میکنیم تا بفهمیم که آیا این یک مورد استثنائیه یا نه، یه چیز طبیعی سرمایه خوردگی ساده است. درست. اینها برای مواردی هست که خیلی ازش استفاده میشه توی مهندسی کامپیوتر. غیر از اینایی که گفتین، علوم کامپیوتر تو چه حوزه‌های دیگه ای کار میکنه؟ یکی از کسب و کارهای بسیار مهم توی الان جامعه‌ای که زندگی میکنیم این بازی‌های کامپیوتری و گرافیک. بچه‌ها مشغولش هستن. بله. توی دانشگاه. بله، همه جا. فضای دبیرستان. دقیقاً. و دیگه همه داریم بهش، حالا نمیتونم بگم آلوده میشیم چون شاید یک سرگرمیه که اتفاقا بعضی وقتا خوبم هست برای آدم. من یه دو تا رقم براتون آوردم. 200 میلیارد دلار پیش بینی میشه تو دو سال آینده میزان درآمدش باشه، یا 120 میلیارد دلار الان بوده. و یه خبر، حالا نمیدونم نگران کننده یا خوشحال کننده، شاید بعضی از دانش آموزا خیلی به بازی‌های کامپیوتری علاقه‌مند باشن، این عدد بد نیست. 2.7 میلیارد آدمایی که روی کره زمین زندگی میکنن سال 2021 گیمر میشن، بازیکن. آره، یعنی حالا والدین عزیز زیادم ایراد نگیرن، یه چیز فراگیره، بالاخره برای وقتهای استراحت لازم. اینم یکی از شاخه‌هاییه که هم ما توی دانشکده کار میکنیم روش. بله. هم این که آره، یکی از صنایع به شدت مهمه توی شهرک، هم چند تا از شرکت‌ها هستن روش کار میکنن و میتونه یکی از انگیزه‌هایی باشه بچه‌ها اگه دلشون خواست و علاقه‌مند بودن روی موضوع کار بکنن، بیان و توی رشته مهندسی کامپیوتر میتونن روی بازی‌های کامپیوتری و گرافیک کار بکنن. درسته. حالا این علوم کامپیوتر توی زندگی ما چه تأثیری داره؟ بله، همیشه من شخصا برای خودم هم همینجور بوده، همیشه آدم دلش میخواد یه شغلی رو انتخاب بکنه که فکر کنه روی جامعهش تأثیر مثبت داره. آره، یعنی وقتی که از برگشت خونه فکر کنه که آره یه کار مثبتی برای جامعه خودش انجام داده. ما توی مهندسی کامپیوتر شاهد اتفاقات خیلی مثبتی هستیم. البته قبول دارم بعضی وقتا هم اتفاقات خطرناکی میفته به خاطر استفاده از، حالا استفاده نامناسب از کامپیوتر. بله. ولی خب اگه واقعا بشینیم مثبت و منفی رو نگاه بکنیم، به نظر من تاثیرات مثبت فوق‌العاده زیاده. من دو مورد رو باز انتخاب کردم، تاثیرات اجتماعی فناوری اطلاعات و مهندسی کامپیوتر. یکی تغییر کامل مدل‌های بیزینسیه، یعنی شما الان
خب چند سال پیش بود دیگه، توی کشورهای غربی اومدن از اپلیکیشن اوبر یا لیفت استفاده کردن و یک مرتبه اصلا صنعت حمل و نقل عوض شد. شما یه شرکتی داشتید که حتی یه دونه تاکسی نداشتید، ولی بیشترین مسافرای تاکسی اون کشور متعلق به شما بود. یا مثلا ایر بی ام بی که یه دونه ساختمان هتل نداره، ولی بیشترین مسافرایی که اقامت میکنن توی جاهای مختلف دنیا دارن از این سرویس استفاده میکنن، چرا که میرن اتاقای خونه های افراد دیگه که روی این سیستم عضو هستن رو کرایه میکنن. که توی ایران هم انواع اپلیکیشن مختلف الان میخوام هستش. همینو بگم براتون که چقدر سریع این تکنولوژی اومد توی ایران و چقدر سریع ما تونستیم تطبیقش بدیم و الان ازش استفاده کنیم. تاکسی‌های اینترنتی که داریم روزانه ازش استفاده میکنیم، چقدر صنعت حمل و نقل خود ما رو متحول کرد. این یکی از تأثیرات اجتماعیه که میتونه آی‌تی داشته باشه. یک مرتبه از بنیان همه چیزو به هم میریزه، میاد یک مدل کسب و کار جدید معرفی میکنه. بله. یا برگردم روی مثلا تأثیرات سیاسی که داره. ما روزی نیست که یه خبری در مورد تأثیرات فناوری اطلاعات کامپیوتر توی مسائل سیاسی نشنویم. اون ایمپکت هایی که داره روی انتخابات توی تمام کشوران، اصلا شما در نظر بگیرید اگه یک انتخاباتی دیگه برگزار بشه با شبکه اجتماعی یا بدون شبکه اجتماعی، ممکن نتیجهش فرق بکنه. یا آنالیزایی که شده، داده‌های زیادی که میفهمن، پیش بینی میکنن چه شخصی ممکنه رئیس جمهور یک کشور بشه. بله مثلا. یا اینکه تبلیغاتی که به یوزرهایی که تو شبکه اجتماعی هست میفرستن تا بتونن یک کاندید رو ببرن بالا، یک کاندید رو تخریبش بکنن. اینها تمامش بر اساس آنالیز داده هایی که جمع‌آوری میشه توی شبکه‌های اجتماعی و بعد استراتژی‌هایی که با پیش‌بینی میتونن انتخاب بکنن. اگه این کارو بکنیم فلان کس رئیس جمهور میشه، یا اگه این کارو انجام بدیم فلان کس رئیس جمهور نمیشه. یا مثلا دو سال پیش بود یا سه سال پیش بود فکر کنم 2017 بود، رئیس جمهور روسیه ذکر کرد که کسایی توی آینده دنیا رهبران جهان هستن که با هوش مصنوعی آشنا باشن و بتونن هوش مصنوعی رو به خوبی ازش استفاده کنه. یا همین خبری که اخیراً شنیدیم که مثلا آمریکا میاد اپلیکیشن تیک توک رو توی کشور خودش تحریم میکنه. یعنی مرزها کاملا برداشته شده. یک کشوری هزاران مایل اون طرفتر میاد تاثیر میذاره روی صنعت آی تی یک کشور دیگه، تا اونجایی که مثلا میگم دو تا کشور چین و آمریکا با هم دیگه درگیر میشن. من فکر کنم این احساس خیلی خوبیه وقتی که ما میخوایم یه شغلی، یک مسیری برای آیندهمون انتخاب بکنیم، چیز رو انتخاب بکنیم که بدونیم پتانسیل یا ظرفیت تغییرات توی جامعهمون رو بهمون میده و این امکان رو بهمون میده که با حداقل امکانات، چون اگه دقت بکنید مثال زدم در مورد فیسبوک، شما لازم نیست سوله بسازید، کارخونه بسازید، تجهیزات بیارید، یه کارخونه بزرگ برای اینکه توی رشته کامپیوتر یه تاثیر بزرگی داشته باشید. نه، با همون کامپیوتری که توی خونتون هست، با موبایلی که دارید، میتونید یه اپلیکیشن، برنامه‌ای بنویسید که یک تاثیر خیلی مهم داشته باشه. یه سری بزنید توی این بازارهای اپلیکیشن، متوجه میشید که بچه‌هایی که خیلی امکانات کمی دارن تونستن اپلیکیشن‌هایی بنویسن با ظرفیت خیلی بالا، درآمدهای بالا و جذب مخاطب خیلی وسیع. درسته. پس اون اطلاعاتی که گفتیم سریع منتقل میشه، این تأثیر سریع و بدون مرز رو هم روی حوزه‌های مختلف میذاره. دقیقاً. ممنونم که چشم به مسیر دوختید. با آقای دکتر منشایی داشتیم گپ میزدیم در مورد علوم کامپیوتر. آقای دکتر، الان من میام توی دانشگاه صنعتی اصفهان در رشته علوم کامپیوتر درس میخونم، بعد چی میشه؟ بله، این مهمترین سواله. یعنی شما باید همیشه به آینده هم فکر کنید. درسته مطالبی که من گفتم نشون میده که ظاهرا آینده خوبی هست و بله. الان هم خیلی بازار خوبی داره، ولی ما باید به این سوال فکر کنیم که بعد از اینکه من مدرک کارشناسیمو گرفتم چه آپشنایی دارم. معمولا اتفاقی که برای بچهای ما میفته یکی از این سه تا اتفاق، یا تصمیم میگیرن ادامه تحصیل بدن داخل کشور یا خارج کشور، یا تصمیم میگیرن برن جذب بازار کار بشن، استخدام بشن جایی یا یک شرکتی تاسیس کنن. بله. خوشبختانه توی همش اتفاقات خیلی خوبی توی دانشکده ما میفته. مثلا رتبه های ارشد کارشناسی ارشد توی رشته های مختلف معماری، هوش مصنوعی، نرم افزار، تمام اینها از دانشکده ما بودن. دانشگاه های تهران به شدت متقاضی دانشجوهای ما هستن برای دوره های کارشناسی ارشد و دکترا. توی کشورهای خارجی من میتونم بگم آمریکا، اروپا، استرالیا، به سادگی شما بله راحت میتونید فارغ التحصیلی کامپیوتر دانشگاه صنعتی رو پیدا بکنید. خیلی کار سختی نیست. من فقط این لوگوهایی که اینجا گذاشتم یه تعداد خیلی کمش بود. بچه‌ها میتونن توی لینکدین یه نگاهی بکنن، خودشون بهتر متوجه بشن فارغ التحصیلی دانشگاه صنعتی کجاها تونستن پذیرش بگیرن.
و نکته آخر بازار کاره. یعنی این سوال اصلیه که من الان اگه تصمیم گرفتم ادامه تحصیل ندم کار کنم، حالا یا فوق لیسانسمو بگیرم بعدن کار بکنم، چه اتفاقی میفته؟ من یه آمار خیلی کوچیک بدم که تو دنیا چه خبره، بعد برمیگردیم ایران. بله. این سایتی که میبینید، حالا آدرس سایت هم هست میتونید نگاه بکنید، پیش بینی فرصت‌های شغلی توی بازار آمریکا به عنوان یکی از بازارهای مهم توی حوزه مهندسی، که اینها اومدن دیگه کامپیوتر رو از رشته‌های مهندسی جدا کردن. از بس فرصت‌های شغلی رشته کامپیوتر جدا بوده، اونو از مهندسی جدا کردن، یه شاخه جدا میتونن توی سایت بررسی بکنن. و سه تا پیام مهم توی وقتی که برید توی قسمت رشته‌های مهندسی هست، من براتون میگم. اولا گفتن مشاغل مرتبط با کامپیوتر بین سال 2018 تا 2028 12% رشد خواهند داشت، که این به شدت بالاتر از متوسط رشد بقیه رشته هاست. 546,200 شغل جدید پیش بینی میشه مرتبط با این رشته درست بشه، و درآمدش هم بیش از دو برابر متوسط سایر رشته هاست. توی ایران هم شرکت های مختلف وجود دارن که بچه ها میتونن برن داخلش کار بکنن و الان کاری بزرگی داره صورت میگیره. بله بله، این آماری که گفتیم خب مال بین المللی بود. بیایم تو کشور خودمون، ما خوشبختانه خیلی از فارغ التحصیل های دانشکده خودمون تونستن شرکت های خیلی موفق بزنن تو حوزه آیتی. بله. تو حوزه نرم افزار، هوش مصنوعی، تمام اینها که اسمشو میتونید جای مختلف اتفاقا بشنوید، و یا اینکه تصمیم بگیرن اگه برن توی بازار کار توی شرکت های بسیار موفقی که حالا تهران، اصفهان یا جای مختلف توی کشور، حتی خارج از کشور، میتونن برن مشغول بشن توی حوزه آیتی و مهندسی کامپیوتر کار بکنن. من یه مورد دیگه هم فکر کردم جالبه بهش اشاره بکنم. بله. ما در مجاورت دانشکده پژوهشکده‌های خیلی مرتبط با حوزه کامپیوتر مثل آپا، فاوا، اویونیک و شهرک علمی تحقیقاتی رو داریم که شاید این از همه مهمتره، که اینها همه استارتاپ‌ها رو خیلی خوب پشتیبانی می‌کنن، بچه‌ها ایده‌هاشون رو می‌برن اونجا با سرمایه‌هایی که اونها بهشون میدن، داستان‌های خیلی موفقی رو درست کردن این چند سال اخیر. شرکت‌های دانش‌بنیان بزرگی که توی شهرک وجود داره و پارک‌های علم و فناوری که در شهرک علمی تحقیقاتی. بله. مهم‌ترینش همین شهرک علمی تحقیقاتی، بیش از 500 شرکت موفق دانش‌بنیان اونجا مشغولن. شرکت هایی که مال رشته های دیگه ای هم هستن، بعضن دانشجوهای ما توی رشته کامپیوتر چون دیگه نمیشه جدا کرد، توی اکثر میتونم بگم تمام رشته های مهندسی بچهای کامپیوتر میرن مشغول میشن، کمک میکنن، فرارشته ای بین رشته ای کارهای خیلی جالبی انجام دادن. و یه نکته جالبی که هست اینه که شهرک 7 8 دقیقه پیاده روی بیشتر نیست تا دانشکده. بنابراین این حجم وسیعی از ظرفیت بازار کار نزدیک دانشکده ما یک ظرفیت خوبی رو به بچه‌ها میده که ایده‌های خودشون رو ببرن اونجا، یا حتی برن اونجا کارآموزی یا کارهای دیگه انجام بدن. از لحاظ مثلا بخوایم بگم دوره‌های کوتاه مدتی که یک موضوع رو یاد بگیرن بعدن برن جای دیگه ازش استفاده بکنن. و البته تو بازار کار ایران مثال زیاد هست، توی حوزه‌های مختلف، حمل و نقل، پزشکی، تجارت الکترونیک، تمام اینها حوزه‌ایه که بچه‌هایی که فارغ التحصیل کامپیوتر میشن دانش مناسب پیدا میکنن توی این 4 سال میتونن به راحتی برن و اونجا مشغول به کار بشن. درسته. اگه اجازه بدید برگردیم به دانشکده، ازتون بپرسم که گرایش‌های مختلف حوزه علوم کامپیوتر برامون بگین. بله، این سوال خب خیلی خوبیه. ما خوشبختانه تو اکثر این مسائلی که براتون تا الان تعریف کردم متخصصین برجسته‌ای توی سطح ملی و بین‌المللی داریم توی دانشکدهمون. ما دو تا گروه نرم افزار فناوری اطلاعات و معماری کامپیوتر، هوش مصنوعی و روباتیک توی دانشکدهمون زیر مجموعه کامپیوتر وجود دارن، که گرایش های کارشناسی ارشد و دکترای نرم افزار معماری کامپیوتر و هوش مصنوعی رو پشتیبانی میکنن. بله. و توی حوزه کارشناسی بچه ها دقت کنن، خوشبختانه چند سالیه، از سال 95 دیگه گرایش ها از روز اول برداشته شده. یعنی شما به عنوان مهندسی کامپیوتر وارد دانشکده میشید و من فکر کنم یکی از تنها دانشکده‌هایی توی کشور هستیم که 5 تا بسته تخصصی به دانشجوهای کارشناسیمون پیشنهاد می‌کنیم: نرم افزار، سخت افزار، فناوری اطلاعات، رایانش امن و سیستم‌های کامپیوتری هوشمند، که دو تاشو میتونن انتخاب که حتی کنن. میتونن برنامه‌شون رو 2 سال درس می‌خونن، مبانی مثلا مبانی هوش مصنوعی، الگوریتم، مهندسی نرم افزار، پایگاه داده، سخت افزار، اینا رو یه مقدار یاد می‌گیرن، فناوری اطلاعات، بعد از 2 سال تصمیم میگیرن برن توی کدوم یکی از اینا. و حتی این امکانات رو ما تو دانشکدهمون مهیا کردیم که اگه بخوان تو طول 4 سال میتونن توی 2 تا بسته متخصص بشن و این بازار کار بزرگتری رو جلوشون
باز میکنه، میتونن فرصت های شغلی مناسب تری هم داشته باشن. چقدر خوب. بچه ها کنار این که درس میخونن میتونن کارهای جانبی هم داشته باشن؟ بله، خوشبختانه ما تشکل های دانشجویی خیلی اکتیوی داریم توی دانشکدهمون. مثلا انجمن علمی دانشجویان کامپیوتر و فناوری اطلاعات، شاخه ACM که توی مسابقات معمولا شرکت میکنن، شاخه دانشجویی IEEE که هم کامپیوتر هم برق هر دو رو ساپورت میکنه، توی شبکه هوشمند، توی انجمن رمز، توی خود آپا پژوهشکده شهید اعتباری، تمام اینها کارهای کامپیوتری خیلی خوب انجام میشه. مجله دارن بچه ها مرتب چاپ میکنن و اتفاقا فکر کنم رتبه های خوبی هم توی در سطح کشوری به خاطر کیفیت مجلهشون تونستن کسب بکنن که باعث افتخار ماست توی دانشکدهمون. یک چنین دانشجویان اکتیو فعال و با سوادی داریم. آره. و اگه من اینجا هم یه نکته دیگه راجع به افتخاراتی هم که کسب کردم، معمولا توی مسابقات ACM بچه ها خیلی خوب فعال مقام میارن در سطح کشوری بین المللی. توی مسابقات روبوکاپ معمولا گروه هوش مصنوعی روباتیکمون معمولا تیم دارن، اساتید فعال هستن توش. حتی ما دانشجویان کارشناسیمون از یکی دو سال گذشته یک کار خیلی تیپیکالی که انجام میدن، برای کارآموزی میرن خارج کشور، یعنی مراکز تحقیقاتی بزرگ در اروپا، آسیا، هنگ کنگ، جای مختلف میتونن اپلای بکنن، کارآموزیشون رو یه تابستون میرن اونجا و دوره خیلی خوبی هم هست براشون توی دوره کارشناسی. حالا بگذاریم که توی دوره دکترا میتونن یک سال مثلا برن فرصت مطالعات اینا، بله. ولی توی دوره کارشناسی میرن این دوره ها رو میگذرونن و همین باعث میشه که بتونن توی دوره کارشناسی درگیر پروژه های بین المللی هم بشن و توی زمین های تحقیقاتی هم خیلی فعال باشن. چقدر خوب. خیلی ممنون که وقت گذاشتید اومدید به استودیوی مسیر. اگه نکته پایان دارید بفرمایید. خیلی ممنون مجدد به خاطر اینکه منو دعوت کردید و امیدوارم مطالبی که امروز گفتم در مورد حوزه کامپیوتر فناوری اطلاعات برای دانش آموزان مفید باشه. خوشبختانه توی چند سال اخیر دانش آموزان خیلی مستعدی رو ما میزبانشون بودیم توی دانشکده و امیدوارم امسال هم دانش آموزانی که علاقه‌مندن به این حوزه و با توجه به مطالبی که گفتم فکر می‌کنن آینده موفقی خواهند داشت، با توجه به علاقه‌مندیشون رشته کامپیوتر رو انتخاب بکنن. به امید دیدار. خیلی ممنونم آقای دکتر و ممنون از شما که نگاهتون رو به مسیر دوختید. مسیر برنامه ایست برای بهترین انتخاب از دانشگاه صنعتی اصفهان. تا برنامه های دیگر، خدا نگهدار.